بازار کریپتو و فارکس چه تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن و کدوم بازار رو بهتر هستش که برای ترید کردن انتخاب کنید. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که تفاوت‌های بازار فارکس و کریپتو رو به شکل جزئی با هم بررسی بکنیم. اولین موضوع مهمی که باید بهش توجه داشته باشیم بحث قدمت این بازارها هستش. بازار کریپتو از عمرش تقریبا 10 هستش که میگذره. سال 2008 بودش که بیت کوین به وجود اومد و بعد از اون یواش یواش ارزهای دیجیتال مختلف هم ظهور پیدا کردن. ولی بازار فارکس برخلاف بازار کریپتو عمر خیلی بیشتری داره. چند دهه هستش که معامله‌گرهای مختلفی از سراسر دنیا دارن داخل این بازار فعالیت میکنن. موضوع بعدی بحث حجم نقدینگی و همینجور نقشه‌بندی هستش که داخل این بازارها وجود داره. از اونجایی که بازار فارکس بازاری با قدمت بیشتر هستش، نقدینگی هم که داخل این بازار وجود داره به نسبت بازار کریپتو خیلی بیشتره. اگر ما صرفاً بخوایم بحث معاملاتی که در طی یک روز داخل بازار فارکس اتفاق میفته رو بررسی بکنیم، با رقمی در حد چند تریلیون دلار روبرو هستیم. رقم‌هایی در حد 5 تا 7 تریلیون دلار. در صورتی که اون سمت توی بازار کریپتو حجم کل نقدینگی و کل پولی که داخل این بازار وجود داره در حال حاضر حدود 2 تا 3 تریلیون دلار هستش که به نسبت بازار فارکس و حجم معاملات یا والیومی که داره داخل این بازار اتفاق میفته عدد خیلی کوچیکی هستش. اگر بخوایم معاملات یا والیومی که داخل بازار کریپتو وجود داره رو بررسی بکنی، روزانه در حد چند صد میلیارد دلار هسته. تفاوت دیگه ای که بین این دوتا بازار وجود داره نمادهایی هستش که ما داخل این دوتا بازار میتونیم معاملهشون رو انجام بدیم. توی بازار فارکس ما با ارزهای رایج کشورهای مختلف روبرو هستیم، مثل دلار، یورو یا حتی ین ژاپن که ارزهای مطرحی در سطح دنیا هستند. این جفت ارزها وقتی که کنار همدیگه قرار میگیرن، مثلا یورو یو اس دی یا حتی جفت ارزهای دیگه، ما معاملاتی رو روی اونها انجام میدیم. ولی این سمت داخل بازار کریپتو ما ارزهای دیجیتال مختلف رو با جفت ارزهای مطرحی مثل تتر اکثرا معامله میکنیم. مثلا بیت کوین رو بر حسب تتر هستش که معامله میکنیم، خرید و فروش میکنیم، چه توی معاملات اثبات چه توی معاملات فیوچرز. تفاوت دیگه ای که بین این دو تا بازار وجود داره نوساناتی هستش که طی یک روز معاملاتی داخل این دو تا بازار میتونه اتفاق بیفته. از اونجایی که داخل بازار فارکس ما با یه بازار با قدمت بیشتر روبرو هستیم، معامله‌گرهای بیشتری هم داخل این بازار دارن فعالیت میکنن، نوساناتی که توی این بازار هست به نسبت خیلی منطقی تره. از طرفی نوساناتش هم کوچیک هستش، ولی این نوسانات کوچیک به این معنی نیستش که ما نمیتونیم داخل این بازار معامله بکنیم. اتفاقا همین نوسانات قابل پیش بینی هستش که باعث شده خیلی از معامله‌گرها بازار فارکس رو برای ترید کردن ترجیح بدن. اما اون سمت توی بازار کریپتو از اونجایی که یه بازار نوپا هست، حجم نقدینگی که داخل این بازار هستش به نسبت بازاری مثل فارکس خیلی کمتر هستش. در حال حاضر ما با نوسانات خیلی زیادی روبرو هستیم. حتی خود بیت کوین به عنوان ارز اول و ارز اصلی این مارکت ممکن هستش که در طی 24 ساعت تا 48 ساعت 50% 60% رشد قیمت داشته باشه یا حتی کاهش قیمت رو تجربه بکنه، که حالا آلت کوین ها یا ارزهایی به غیر از بیت کوین که مارکت کپ های کوچیکتری دارن، نوساناتی که میتونه برای اونها طی یک روز اتفاق بیفته به شدت بالاتر هستش. پس اگر دنبال این هستین که توی بازار جهانی فعالیت بکنین که نوساناتش به شکلی براتون قابل درک و قابل پیش بینی باشه، بازار فارکس میتونه گزینه مناسب تری باشه. ولی اگر جزء افرادی هستین که نوسانات بیشتر رو ترجیح میدین، دوست دارین که بیشتر داخل بازاری فعالیت داشته باشین که در طی یک روز میتونه حرکت‌های بیشتری رو تجربه بکنه، بازار کریپتو میتونه براتون گزینه مناسب تری باشه. تفاوت دیگه ای که بین این دو تا بازار هستش ساعت فعالیت داخل اونها هست. توی بازار کریپتو ما هیچ محدودیتی برای فعالیت نداریم. 7 روز هفته و 24 ساعت شبانه روز میتونیم داخل این بازار فعالیت داشته باشیم. ولی توی بازار فارکس ما 2 روزی که در سطح دنیا تعطیل رسمی هست، مثل روزهای شنبه و یک شنبه، فعالیتی انجام نمیدیم، یا حتی تعطیلات رسمی که بانک‌ها فعالیتی ندارن، عملا داخل بازار فارکس نمیتونیم فعالیتی رو داشته باشیم. ولی روزهای عادی هفته که بانک‌های جهانی باز هستن،
بازار فارکس هم باز هست و میتونیم داخل این بازار فعالیت خودمون رو انجام بدیم. خب خیلی از معامله‌گرها میگن به این خاطر که بازار فارکس یه بازاری هستش که فعالیت داخلش یه مقدار محدودتر هست، ما زمانمون مدیریت شده تر هستش، از طرف یه سری از روزها هم تعطیلات داخلش وجود داره، بازاری هستش که برای فعالیت مناسب تره. ولی اون سمت داخل بازار کریپتو به این خاطر که محدودیت‌هاش کمتره، 7 روز هفته باز، 24 ساعت شبانه روز هم باز هستش، نوسانات بیشتری رو میتونه تجربه بکنه. تفاوت دیگه ای که باز بین این دوتا بازار هستش، روش دسترسی به این بازارها و همینجور معامله کردن داخل این بازارها هستش. توی بازار کریپتو ما لازم هستش که وارد صرافی‌های آنلاین ارز دیجیتال بشیم و اونجا خرید و فروش های خودمون رو چه به صورت اثبات چه به صورت فیوچرز انجام بدیم. اونهایی که دید سرمایه گذاری دارن میرن سراغ خریدهای اثبات، اونهایی هم که بیشتر دید ترید کردن دارن میرن سراغ معاملات پر ریسک فیوچرز. ولی در نهایت دسترسی شما از طریق صرافی‌ها هستش که اتفاق میفته. ولی این سمت توی بازار فارکس ما از طریق بروکرها هستش که دسترسی داریم به این نمادهای معاملاتی و میتونیم معاملات خودمون رو داخل این بازار انجام بدیم. حالا یه سری از بروکرها هم هستن که علاوه بر نمادهایی که قبلا بهتون گفتم داخل همین ویدیو، یه سری از بورس‌های بین‌المللی یا حتی نمادهایی مثل بیت کوین، طلا، نفت جهانی و موارد این شکلی هم پشتیبانی میکنن و ما میتونیم در قالب اون بروکر معاملاتی رو روی این نمادها هم انجام بدیم که این مزیتی هستش که یه سری از بروکرها به نسبت بروکرهای دیگه دارن. دقیقاً مثل صرافی‌های ارز دیجیتال که یه سریاشون از ارزهای بزرگ و شناخته شده صرفاً پشتیبانی میکنن، تعداد ارزهاشون مثلا مثل بایننس در حد 300 تا 500 تا ارز دیجیتال هستش. یه سری از صرافی‌های دیگه هم هستن مثل صرافی البنک، صرافی مکسی یا حتی صرافی ایکسی که ارزهای دیجیتال بیشتری رو پشتیبانی میکنن، در حد 1500 تا ارز دیجیتال رو پشتیبانی میکنن که این دیگه قابلیت‌هایی هستش که داخل هر کدوم از بروکرها یا صرافی‌ها وجود داره. ولی به شکل کلی ما از طریق صرافی‌ها هستش که توی بازار ارز دیجیتال میتونیم فعالیت بکنیم و از طریق بروکرها هستش که میتونیم وارد بازار جهانی مثل فارکس بشیم. نکته دیگه ای که باید بهش توجه بکنیم که در واقع تفاوت اصلی بین این دوتا بازار هستش، توی بازار کریپتو ما زمانی که معاملات فیوچرز میخوایم انجام بدیم، بسته به صرافی که این معاملات رو در اختیار ما میذاره، لورج یا اهرمی هم که در اختیارمون گذاشته که روی اون نماد یا اون ارز دیجیتال معامله بکنیم، حد اکثر 125 هستش. یعنی اگر من $1 داشته باشم، حد اکثر میتونم با لورج 125 سرمایه خودم رو 125 برابر بکنم که البته این موضوع رو اصلا و ابدا بهتون توصیه نمی‌کنم. چرا؟ چون همونجور که بارها و بارها توی ویدیوهای مختلف احتمالاً از من شنیدین، بازار کریپتو به خاطر نوسانات عجیب و غریبی که داخلش اتفاق میفته، شما زمانی که میخواین معاملات فیوچرز انجام بدین لازم هستش که از لورج های معقول و مناسب استفاده بکنی که خدایی نکرده داخل این بازار لیکوید نشید، سرمایه‌تون رو از دست ندید. ولی به شکل کلی اگر این نکته رو بخوام براتون جمع‌بندی بکنم، توی بازار کریپتو و صرافی‌های ارز دیجیتال حد اکثر لورجی که در اختیار ما هست 125 هستش. ولی این سمت توی بروکرها ما لورج های خیلی بالاتری هم در اختیارمون قرار میگیره. بسته به بروکری که شما فعالیت میکنید میتونید لورج هایی مثل 500 1000 یا حتی 1500 رو هم تجربه بکنید که البته دلیل اصلی این موضوع نوسانات به نسبت کمتری هستش که داخل بازار فارکس اتفاق میفته. باز هم بهتون تاکید میکنم، شما اگر یه معامله‌گر مبتدی هستین به هیچ عنوان از لورج های فضایی و اون حد اکثر لورجی که بروکر یا حتی صرافی ارز دیجیتال در اختیارتون قرار میده نباید استفاده کنید. تفاوت دیگه ای که بین این دو تا بازار وجود داره بحث مقرراتشون هستش. بازار فارکس به این خاطر که یه بازاری با قدمت بیشتر هستش، توی که خیلی از کشورهای دنیا به شکل قانونی هم میشه داخل این بازار فعالیت کردش، قانونگذاری‌های خوبی براش انجام شده. ولی این سمت توی بازار کریپتو به این خاطر که یه بازار نوپا و جدید هستش، هنوز خیلی از کشورهای دنیا قانونگذاری‌های درستی رو برای اون وضع نکردن. پس اگر دنبال یه فضایی هستین که قانونگذاری خوبی براش انجام شده باشه، بازار فارکس باز میتونه گزینه مناسب تری براتون باشه. ولی اگه دنبال بازاری هستین که پتانسیل رشدهای بالاتری رو داشته باشه، بازار کریپتو میتونه مقصد مناسب تری باشه. تفاوت دیگه ای که بین این دوتا بازار هست بحث مدل کار کردن داخل اونها هستش. توی بازار کریپتو ما هم میتونیم دیدگاه سرمایه گذاری کردن داشته باشیم
هم میتونیم دیدگاه ترید کردن داشته باشیم. ولی توی بازار فارکس ما فقط باید دیدگاه ترید کردن داشته باشیم. بازاری نیستش که مناسب سرمایه گذاری باشه شما روی یه نماد معاملاتی بخواید با دید سرمایه گذاری وارد بشید. این کاملا اشتباهه. اگر بخواید این کار رو انجام بدین، من بهتون یه توصیه کلی تر دارم. میتونید تریدهای خودتون رو توی بازاری مثل فارکس که یه مقداری نوساناتش کنترل شده تر و مدیریت شده تر هست، از طرفی تحلیل پذیرتر هم هستش، انجام بدین. داخل این بازار سود خودتون رو به شکل دلاری به دست بیارین، بعد سرمایه خودتون رو وارد بازار پر ریسکی مثل ارز دیجیتال بکنین، دیدگاه سرمایه گذاری داخل این بازار داشته باشین. این دیدگاه میتونه دیدگاه به نسبت مناسب تری داخل این دوتا بازار باشه. البته شما همچنان میتونید توی بازار کریپتو یا ارز دیجیتال هم به عنوان یه معامله‌گر و تریدر فعالیت بکنید. باید ببینید که شخصیتتون به چه صورت هستش و بر اساس شخصیتی که دارین تصمیم بگیرید که کدوم یکی از این بازارها میتونه براتون گزینه مناسب تری باشه. اینها تفاوت‌های اصلی هستش که بین بازار فارکس و همینجور بازار کریپتو وجود داره. حالا شما بررسی‌های لازم رو میتونین انجام بدین و در نهایت انتخاب بکنین که کدوم بازار مالی میتونه براتون انتخاب مناسب تری باشه. خیلی از معامله‌گرها ترجیحشون اینه که وارد بازاری مثل فارکس بشن، تریدهای خودشون رو فقط داخل این بازار انجام بدن. خیلی از معامله‌گرهای دیگه هم نه، میگن که چون بازاری مثل کریپتو محدودیت‌های کمتری داره، از طرفی پتانسیل اون هم به نسبت بازارهای دیگه، بورس‌های بین‌المللی یا حتی خود فارکس خیلی بیشتر هستش، گزینه مناسب‌تریه، مقصد مناسب‌تری برای فعالیت هستش. البته که ما نباید ریسک‌های فعالیت داخل بازار کریپتو رو هم نادیده بگیریم. خود ما هم توی هر دو تا بازار مالی فعالیت داریم. اول فعالیت خودمون رو داخل بازار کریپتو شروع کرده بودیم و بعد از اینکه داخل این بازار جاپای خودمون رو محکم کردیم، یواش یواش فعالیت خودمون رو به بازاری مثل فارکس هم گسترش دادیم که البته به این خاطر که توی بازار کریپتو ریسکا خیلی بیشتر هستش، تحلیل داخل این بازار خصوصا تحلیل تکنیکال به نسبت کمتری جواب میده. بعد از اینکه وارد بازار فارکس شدیم، به این خاطر که اون تحلیل ها با درصد بیشتری داخل این بازار جواب میداد، تونستیم نتایج درخشان زیادی رو داخل این بازار به دست بیاریم. پس حالا خودتون باید تصمیم بگیرید که کدوم بازار میتونه براتون مقصد مناسبی باشه.